سلام، مهندس فریدنیا هستم از آموزشگاه معماری پایدار. در این قسمت سعی دارم انواع تصاویر سه‌بعدی رو ایم از تصاویر پارالاین یا موازی به نام آکسونومتریک مشهور هستند و یا تصاویر اوبلیک و همچنین پرسپکتیو تک نقطه‌ای و دو نقطه‌ای رو به شما آموزش بدم. تصاویر موازی یا پارالاین که بهشون آکسونومتریک هم گفته میشه، خطوط جسم سه‌بعدی ما دو به دو با هم موازی هستند. خود تصاویر آکسونومتریک به سه دسته تصاویر ایزومتریک، دیمتریک و تریمتریک تقسیم میشن. در تصویر دیمتریک یکی از محورها نسبت به خط افق زاویه 7 درجه و اون یکی محور نسبت به خط افق زاویه 42 درجه داره. ابعاد جسم بر روی محوری که زاویه 7 درجه میسازه به نسبت 1:1 و اندازه واقعی ترسیم خواهد شد و بر روی محوری که زاویه 42 درجه میسازه به نسبت 2/3 یا 3/4 طول واقعی ترسیم خواهد شد. در این قسمت میخوام تصاویر دیمتریک دراوینگ رو بررسی بکنم یا ترسیمات دیمتریک رو. برای ترسیم خط افق این قسمت از گونیا رو کاملا منطبق بر کادر عمودی قرار بدید و شروع به ترسیم هوریزون لاین بکنید. به این ترتیب یکی از برها با خط افق زاویه 7 درجه و اون یکی محور با خط افق زاویه 42 درجه رو میسازه. اگر ما این ترسیمی که میخوایم انجام بدیم به نسبت 3 عرض و 3 طول باشه A, B, C, D، اون ضلعی که بر روی محوری که زاویه 7 درجه میسازه برابر با اندازه واقعی خواهد بود، یعنی 1، 2 و 3 واحد A, B رو خواهیم داشت. ولی اون ضلعی که بر روی محوری قرار میگیره که زاویه 42 درجه میسازه 2/3 یا 3/4 اندازه واقعی خواهد بود. پس ما 2 واحد اینجا جدا میکنیم، نسبت 2/3 یا 3/4 اندازه واقعی خواهد بود. خطوط عمودی بر خط افق عمود خواهم بود و از این قسمت ها شروع میکنیم به ترسیم خطوط عمودی. اگر ارتفاع برابر با 3 واحد باشه، اینجا هم این 3 واحد رو در نظر میگیریم. این خطوط پارالاین کاملا با هم دیگه موازی خواهند بود.
تصاویر اوبلیک خودشون به دو دسته تقسیم میشن. پرسپکتیو نما اوبلیک هستن و تصاویر پلان اوبلیک هستن. پرسپکتیو نما اوبلیک خودشون به تصاویر کاوالیر، جنرال و کابینت تقسیم خواهند شد و تصاویر پلان اوبلیک به پلان اوبلیک 45 درجه و پلان اوبلیک 30-60 تقسیم میشه. بچه‌ها خیلی جالبه، مثلا خیلی از شما وقتی که میخواین تصاویر سه بعدی ترسیم بکنید، اون زوایایی که محورهای X و Y نسبت به خط افق تشکیل میدن رو 45 دوست دارین ترسیم بکنید. و وقتی از شما سوال میپرسم که چه نوع تصویر سه بعدی رو دارین ترسیم میکنید، میگید ایزومتریک. احجامی که محورهای X و Y نسبت به خط افق زاویه 45 تشکیل بدن به نام پلان اوبلیک 45 درجه نامیده میشن و اگر شما این زوایا رو 30-60 در نظر بگیرید میشن پلان اوبلیک 30-60. تصاویر موازی به دو دسته تقسیم می شدن، یا تصاویر آکسونومتریک بودن یا آکسونومتریک بودن یا تصاویر اوبلیک. تصاویر اوبلیک به دو دسته تقسیم میشن که یکی از اون تصاویر پرسپکتیو نما اوبلیک هست و دسته بعد تصاویر پلان اوبلیک هستن. تصاویری که با زاویه 45 درجه ترسیم میشن یا تصاویری که با زاویه 30-60 ترسیم میشن جزء تصاویر پلان اوبلیک به حساب میان. گونیه‌های 45 درجه نامیده میشن، یعنی یک زاویه 90 درجه دارن و دو تا زاویه 45 درجه. شروع به ترسیم تصاویر پلان اوبلیک 45 درجه میکنیم. این قسمت از گونی‌ها را منطبق میکنیم بر این خط و شروع میکنیم به ترسیمات خودمون. در این تصاویر اندازه واقعی جسم برابر با اندازه‌ای هست که بر روی محورها ترسیم خواهد شد. یعنی اگر ABCD به نسبت 2 واحد به 3 واحد باشه، همون 2 واحد رو اینجا در نظر میگیریم بر روی محور X و همون 1 2 3 واحد رو در نظر میگیریم بر روی محور Y. گفتیم که خطوط عمود هم همیشه بر هوریزن لاین عمود خواهند بود. پس اینجا هم این خطوط عمودیمون رو ترسیم میکنیم و اینجا هم این خطوط عمودیمون رو ترسیم میکنیم. اگر ارتفاع برابر با 3 واحد هم باشه، شروع میکنیم این 3 واحد رو در نظر میگیریم و
در این قسمت میخوام تصاویر پلان اوبلیک رو ترسیم بکنم که با زاویه 30 درجه و 60 درجه ترسیم میشن. ما باید اول اون هوریزن لاین رو ترسیم بکنیم، یک خط افقی که هوریزن لاین هم نمیشه، و بعد در تصاویر 30-60 ما نیاز داریم به یک گونیای 30-60 که اینجا زاویه 30 درجه و اینجا زاویه 60 درجه میسازه. بر روی هوریزن لاین قرار میدیم یکی از گونیه ها رو و اگر اینجا زاویه 30 درجه بسازه، خیلی راحت گونیه ها رو میاریم این سمت و این رو منطبق میکنیم بر این و در این قسمت زاویه 60 درجه رو تشکیل میدیم. پس اینجا ما زاویه 60 درجه داریم، در این قسمت ما زاویه 30 درجه داریم. در تصاویر پلان اوبلیک 30-60 هم اندازه جسم که بر روی محورهای X و Y ترسیم میشه برابر با اندازه واقعی هست. یعنی اگر اینجا 2 به نسبت 2 طول و 2 عرض داشته باشیم، همین دو قسمت رو اینجا برای AB در نظر میگیریم و همین دو قسمت رو برای AD در نظر میگیریم. تصاویر پارالاین همونطور که گفتم تمام خطوط عمودی ترسیم میشن. درسته؟ از اینجا وقتی که ما بچه ها دقت کنید که این خطوط کاملا افقی و عمودی باشن. اگه تی ثابت دارید که میتونید ثابتش کنید، اگر نه دستتون رو سعی کنید اینجا فیکس کنید، محکم نگه دارید که اینها جابجا نشن. اگر من یک ارتفاعی برابر با 4 واحد داشته باشم، شروع میکنم و این ارتفاع 4 واحد رو اینجا براش در نظر میگیرم و خیلی راحت ترسیمات خودتون رو ادامه بدید.